پدر و مادرهای عزیز لطفاً توجه کنید. اگر کودکی داری که هر ماه سرما میخوره و سرفه‌های طولانی مدت میکنه، تا آخر این ویدیو حتما همراه من باش، چون قراره با ویروس ها خداحافظی کنی. فقط کافیه یک عدد سیب رو برداری، پوستشو بگیری، 2 تکه چوب دارچین و 1 عدد هل. همه این موارد رو بریز داخل قوری، 1 فنجان آب بهش اضافه کن و بذار 20 دقیقه دم بکشه. وقتی که سیب یه مقدار نرم شد، از قوری خارجش کن، له کن اونو و دوباره به قوری اضافه کن. بعد از صافی ردش کن و در آخر میتونی بهش گل محمدی یا لیمو اضافه کنی تا اثر فوق‌العاده‌شو ببینی. این ویدیو رو بفرست برای هر فردی که کودک داره. اگر هنوز توی بدنت عوارض واکسن کرونا مونده یا درگیر سردی شدید مزاج شدی، پیج رو فالو کن و 1 قلب قرمز کامنت کن تا ترفند اون رو هم به صورت رایگان برات بفرستم.